الان تخم گذاشت. وقتی جام جهانی بنده رفتیم خدا یه تیم رفتیم قشنگ چین، یه تیم رفتیم بی پاریس. حال شد بنده یعنی خدا. 3 تا تیم داشتیم که و رفتیم همایون خداحافظی خانم کردن دوستان تیممون. داره خودشو بلافاصله میکشه جایگزین که میشه. بره تو. هیچ مشکلی معمولا نداشتیم. بعد از تخم الان گذاری فقط یه مشکل داریم، همیشه اونی که میخوام جایگزین کتی رو اذیت میکنه درست ترجیح و اونو میزنه. من هم برای همینم از قصد نمیذارم بره تو، همه چیمون رو چون خیلی اذیتش میکنه. مثلا بیچاره رو کتک میزنه، میگه من باید رو تخم بشینم.